با عرض سلام خدمت همه دوستان عزیز، اونایی که کانال ما رو دنبال میکنن. یک لپتاپی برامون اومده که دوست عزیزمون میخواد هارد معمولیشو ورداره و هارد SSD جاش بذاره. خب دوستان، برای این کار اولین کاری که شما انجام میدید اینه که باتری دستگاه رو از مدار خارج میکنید تا هیچ برقی توی مدار نباشه. این باتری دستگاه رو خارج میکنیم. برای دسترسی به قسمت هارد شما این پیچ رو باز کنید، این پیچ رو باز کنید، دقت کنید به صورت کشویی هستش. این مدار خارج میشه. هارد ما اینجا هست. پیچای هارد رو باز میکنیم. هارد به صورت کشویی میاد عقب، هارد باز میشه. خب دوستان، 4 تا پیچ داره هارد. اینا رو باز میکنیم. دوستان دقت کنید، حتما باید باتری رو از لپتاپ جدا کنید. هیچ منبع برقی نباید به لپتاپ وصل باشه. خب این هارد رو ما خارج میکنیم. هارد توشیبا هست. بعد اینو بذاریم کنار. هارد SSD نو تهیه کردیم برای مشتری. این رو جایگذاری میکنیم. مثلا تنظیم کنید، همه پیچ ها رو ببندین، بذارید هارد توی حالت نرمالی قرار بگیره. یه پیچ رو نبندین، یه پیچ رو ببندین، نه، هارد توی حالت نرمالی قرار بگیره. نه از بستن هارد است. حالا این هارد رو میذاریم کنار، لپتاپ رو میاریم نزدیکتر. دوستان ببین، هارد همونجوری که در اومد میذارید اینجا. هارد رو دقت کنید، هارد رو میذارید توی لپتاپ همینطوری و به صورت کشویی هارد رو جا میزنید. هارد که فیکس شد سر جاش، هر 4 تا پیچ هارد رو میبندیم. پیچ سوم، این هم پیچ آخرش. و قاب رو بذاریم جلو به صورت کشویی. این هم تمام. این هارد رو که بعد از اینکه تموم شد میتونی هارد رو جا بذارید. نه خدمت دوستان، تا یک ویدیوی دیگه شما رو خدا نگهدار.